بسیار خوب، بپردازیم به معرفی منوها به صورت اجمالی و خیلی سریع. اول منو رو که از سمت راست من شروع بکنم، هلپ، که چیز خاصی توی اون نیستش. منابع آنلاین خود سایت هست، فروم هایی که میتونید وارد اونها بشید و به بحث و گفتگو در مورد نرم افزار بپردازید. حالا البته فروم هاشون به زبان انگلیسی فقط هست و برای اورجینال خود شرکت، فروم مربوط به خود شرکت ادوبیه که میتونید از اونجا استفاده بکنید و اطلاعات خوبی رو هم به دست بیارید. آپدیتس که مربوط به آپدیت کردن و بروز کردن خود نرم افزار ساینین. اگر شما اکانتی داشته باشید توی شرکت ادوبی داخل سایتش، میتونید ساینین بکنید. سیستم اینفو یه سری اطلاعات راجبه خود سخت افزار خود سیستم و نرم افزار میده به شما که بازم کار خاصی رو انجام نمیده. اد آن ها یه چیز شبیه همین اکستنشن ها و یا پلاگین ها هستن، تحت عنوان های مختلفی ارائه میشه. شما میتونید اونها رو توی اینترنت سرچ بکنید، دانلود بکنید و از این طریق اونها رو وارد بکنید. به عنوان مثال اگر پلاگینی نصب کرده باشید اینجا میتونید لیستش رو ببینید. البته متناسب با نوع پلاگین شما متفاوته، بعضی وقتا توی فیلترها اضافه میشن، بعضی وقتا جاهای دیگه، ولی معمولا اینجا هم میان اضافه میشن. شما میتونید پلاگین رو دسترسی بهش داشته باشید. درباره خود فتوشاپ نسخش هست و سازندگان اون، و این هم منابع دیگه پشتیبانی هستش که مستقیم با خود شرکت در ارتباط هستید و سوالاتتون رو میتونید بپرسید و اونها به شما پاسخ بدن. از این طریق اینجا نه، من هم اعضای شرکت هستم و هم مردم عادی که از این نرم افزار استفاده میکنن. داخل این فروم ها میتونید برید و ازشون استفاده بکنید و اخبار جدید رو هم درباره این نرم افزار و نرم افزارهای دیگه شرکت ادوبی میتونید از طریق این گزینه وارد سایت بشید و ببینید. کلا کار خاصی رو انجام نمیده توی نحوه عملکرد و تأثیری نده توی تصاویر ما و کارهای ما. پنجره دوم ویندو هستش که اولین بخش ارنج. من اگر دو تا تصویر داشته باشم، یک پریویو از وایر فریم و یه دونه هم از رندر کار، من دارم دوتاشو اوپن میکنم. ببینید دوتاش در قالب دوتا تب برای من باز شدش. من توی ویندوز برم میتونم ارنج بکنم، بگم این دوتا رو مثلا به صورت هوریزونتال برای من قرار بده یا به صورت ورتیکال قرار بده و حالتهای دیگه که خودتون میتونید انتخاب کنید. فلوت به صورت شناور هستن، من همه رو میزنم مثلا فلوت، یعنی به این صورت جدا جدا هستن که من میتونم بگیرم یکیشو بندازم اون بالا، یه حاشیه آبی داره ایجاد میشه اون لب، اینو به من که بذارم اون فیت میشه و میتونم این رو به صورت فلوت داشته باشم و این رو هم قرار بدم توی تب ها و به صورت تب مجدد داشته باشم، یا اگر نخواستم میتونم دوباره بگیرم بکشم، از حالت تب خارج میشه. به هر حال شاید بعضی وقتا مفید باشه ولی معمولا همین حالت تب کار آدمو را میندازه. ورک اسپیس فضای کاری شماست، مثلا نحوه چینش اجاسمنت ها، استایل ها، سواچز و مثلا براش ها یا هر چیزی که ما اینجا داریم و اونها رو میتونیم بیاریم اینجا اضافه بکنیم. نحوه چینش اینا هست. فرض بفرمایید شما من میخوام اجاسمنت رو اینجا قرار بدم، استایل رو توی اونجا قرار بدم، حالا استایل رو میارم داخل این تب من قرار میدم، اصلا کالر رو من نمیخوام و یا هر تغییر دیگه که دلم بخواد رو میتونم بدم. لایه ها رو اصلا جداگونه میذارم، مثلا این بغل من میذارم. فرض بکنید متناسب با شرایط کاری من یه همچین ورک اسپیس خیلی مناسبه. خب برای اینکه همیشه این حالت سیو رو داشته باشه من میتونم بیام اینجا و نیو بسازم، این ورک اسپیس رو بسازم، این فضای کاری رو با هر نامی که مد نظرم بسازم و یا اینکه ریستش بکنم به حالت اولی. ببینید الان حالت اسنشیال هست، من میتونم نیو بزنم و با یک اسم دیگه این رو مثلا بذارید براتون نشون بدم بسازم. حتی شورتکی ها هم میتونید این کار بکنید. دقت بکنید ورک اسپیس من شد دیگه آزمود، دیگه اسنشیال نیست. خب مثلا ورک اسپیس 3D رو اگه من انتخاب بکنم، ابزارهایی که بیشتر تو زمینه کارهای سه بعدی که با فتوشاپ انجام میشه رو برای من میاره. حالا در خصوص 3D توی فتوشاپ بعداً
مفصل توی یک دوره جداگونه ما توضیح میدیم. مثلا برای پینتینگ، حالا نقاش ها ببینید ابزار براش رو بیشتر میذاره و پالت سواچز رو قرار میده. موشن و تایپوگرافیک و فوتوگرافی هم که بیشتر توی هیستوگرام و اینا هست که توی بحث پست پروداکشن راجع به این موضوع صحبت میکنیم، هیستوگرام چی هستش. خلاصه برای شما ورک اسپیس رو تغییر میده. مثلا من برمیگردونم به دیفالتش که همون اسنشیاله، من اینو دستکاری کرده بودم، میتونم بیام اینجا ریستش بکنم، مجدد همه چیز برمیگرده به حالت اولش. به خاطر نگرانی در این خصوص نداشته باشید این تبم رفت اون یکی جابجا شد و اینا، راحت میتونید بیاید اینجا ریست بکنید و برای خودتون اصلا حالت مجزایی رو بسازید. هر کدوم از اینها، استایل ها، ادجاستمنت ها، سواچز، کالر و لایرز، اینا همه در اینجا قرار داده شدن. به عنوان مثلا اگه من کالر رو تیکش رو بردم یا F6 رو بزنم از اینجا برداشته میشه، من اینو برمیدارم میبینیم دیگه کالر نیست و خیلی راحت میتونیم کالر رو بزنیم که وابسته به سواچز هست. هرچند ما میتونیم اینا رو جدا از هم قرار بدیم. دوباره من برمیگردم سر جاش، حتی من میتونم جاهای اینا رو سویچ بکنم، عوض بکنم. دوبار که روشون کلیک بکنید این تب ها بسته میشن، دوبار دیگه روش کلیک بکنید مجدد اینا باز میشه. برای اینکه کارتون خیلی خلوت باشه میتونید هر جوری که مد نظرتونه به هر حال بسازید. 3D منظور همون ابزارهای 3D هستش که کلا این مبحث رو میگم توی یک دوره مجزا خدمتتون معرفی میکنم، چون نمیشه موقت و سریع ازش گذشت، بسیار گسترده است و خیلی هم کاربردیه. اکشن ها، ببینید من به محض اینکه اکشن رو فعال میکنم یا هر کدوم از این حالت ها رو انتخاب میکنم یه تیک زده میشه و اینجا میاد اضافه میشه. اگه من اکشن رو بزنم میبینیم که این پلی میاد اضافه میشه. اکشن ها چیکار میکنن؟ فرض بکنید من اینجا یک عکسی رو دارم. اکشن ها رو شما میتونید از اینترنت دانلود بکنید و خیلی راحت انتخابش بکنید، لودش بکنید از طریق لود اکشن و اینا حالا به صورت دیفالت روی خود فتوشاپ نصبه. هر کدوم رو که لود کردید از مدل خود فتوشاپ خاصی میتونید استفاده کنید. به عنوان مثال من اگه وود فریم رو بزنم، یعنی چارچوب یا فریم چوبی رو برای من بساز، کافی که پلی بزنم کانتینیو، خودش یه سری پروسه رو میره و این فریم چوبی رو برای من میسازه. اکشن های مختلفی هستن، مثلا اکشنی که اینجا به صورت یک ورقی که تا شده باشه، اکشنی که اینجا مثلا کاغذ شما پاره شده باشه، یا هر اتفاق دیگه ای که میتونه مثلا جلوه های ویژه سینمایی رو روی عکس شما پیاده بکنه. اکشن های مختلفی هست که میتونید دانلود بکنید و از این طریق اونها رو بیارید فراخوانی بکنید. تب دیگه که کنارش باز میشه هیستوریه. هیستوری همون کنترل زد و کل عملیاتیه که ما داریم انجام میدیم. ما الان عملیات زیادی انجام ندادیم، اما چون از اکشن استفاده کردیم، اکشن یعنی که تو حافظش یه سری عملیات‌های ذخیره شده باشه. وقتی من پلی رو زدم تمامی اون عملیات اومد اینجا اضافه شد. پس من میتونم کنترل زد بکنم یا کنترل آلت رو بگیرم زد بزنم، دونه دونه مراحل رو برگردم عقب، یا اینکه بیام مثلا قبل از اینکه اکشن رو بخوام بکنم مثلا تا حد اوپن و بعد دیلیت میکنم. اون عملیاتی که انجام دادم رو میتونم دیلیت بکنم. به هر حال این همون هیستوری هستش و با کنترل زد هم میتونید برگردید، نیازی نیست بیاید توی این بخش. ولی اگه تغییرات زیادی رو انجام داده باشید، مثلا تا 20 استپ یا لول انجام داده باشید، میتونید برگردونید خیلی سریعتر توی لیست عقب و هر کاری که من انجام دادم سریع اینا دیگه پاک میشن، دیگه مابقی اونها برداشته میشه. هر عملی رو انجام بدم توی هر استپی که باشم ادامه اونها دیگه حذف میشه و عملیات جدید شروع میشه. به عنوان مثلا اگه این لاین رو بکشم دیگه اون عملیات وجود نداره. کنترل زد رو میزنم. بنابراین اکشن ها همون توانایی خود فتوشاپ هست، با این تفاوت که حالا اشخاص اومدن اونها رو دونه دونه تغییرات رو انجام دادم و با دکمه رکوردی که وجود داره ضبط کردم. هر موقع ما بخوایم راحت با پلی کردن میتونیم اونها رو فراخوانی بکنیم. پس اینم از اکشن. ادجاستمنت ها رو که خب میشناسید. براش ها، همین براش ها هستن، با این تفاوت که اینجا ما تنظیمات خیلی بیشتری رو داریم و میتونیم تغییرات خیلی زیادی تو کار بدیم. به عنوان مثال اگه من بیام یک صفحه جدید بسازم، میتونم از براش هایی که وجود داره
هر کدوم رو که مد نظرم باشه انتخاب بکنم و یه براشم رو دانلود بکنم. با اون مثل من حالا این رو انتخاب میکنم. اگه من رنگ حالا قهوه‌ای و رنگ سبز رو انتخاب بکنم، میتونم اینجا به صورت رندوم از دو رنگ میاد استفاده میکنه که بستگی به تنظیماتی هستش که ما توی براشمون قرار میدیم چه مقدار از کدوم رنگ بخواد استفاده بکنه. مثلا اگر از این حالت استفاده بکنیم و یا کنترل زد بزنم و اسکتر رو انتخاب بکنم، ببینید توی براش ها من دور برمیگم حالت اولی برای اینکه اسکتر رو متوجه بشید، یه حالت براش دیفالت رو انتخاب میکنم، مثلا این. توی اسکتر میرم، اسکتر به معنی پخش و پراکنده کردن. تمامی اینها رو شما خودتون میتونید تست بکنید ببینید مثلا نویز اضافه میکنه یا نه، رنگ ها رو چجور میتونه با هم ترکیب بکنه. من اسکتر رو میزنم، دقت بکنید همین لاینی که وجود داشت متشکل از نقاط هستش و اینجا یه پریویوی داره به من نشون میده که به چه صورت اسکتر میشه. اگه من اینجا بکشم میبینیم که حالت اسکتر این رنگ رو دارم. تعدادشون هستش چه میزان زیاد بشه، کاملا از اسمشون مشخصه که چه کارهایی رو انجام میده. حالا تکسچر نباشه، همون حالت خودش باشه. ترانسفورم داره که سایز هاشون تغییر بکنه، توشون محو شدگی باشه یا نباشه. تنظیمات براش ها رو باید تست بکنید تا ببینید چه تغییری رو ایجاد میکنه. کار زمانبری هست ولی ابزار بسیار پرکاربردی است و توی مباحث بعدی که توی پست پروداکشن در معماری و یا غیر ما توی سایت ارائه میدیم میایم براش های مختلفی رو میسازیم و کاملا متوجه میشید که دقیقاً چه کاری رو انجام میدن. ولی در حالت کلی خودتون میتونید با انتخاب کردنشون و کم و زیاد کردن مقادیر اونها رو متوجه بشید چه کارهایی رو انجام میدم. به عنوان مثال من دوباره برمیگردم روی این ابزار و اسکتر رو که میکشم ببینید داره به صورت پخش و پراکنده بر من اون کار رو انجام میده. یا من اگه برگ رو بزنم دقت بکنید روی عکس من میاد اون برگ ها رو قرار میده. شما میتونید براش های مختلف رو دانلود بکنید توی کارتون استفاده بکنید. اینا به صورت دیفالت روی خود فتوشاپ نصب هستش. اما در کنار همین تب براش پریست میاد که شما میتونید براش های مختلفی که اینجا قرار داره رو توی کارتون استفاده کنید. به عنوان مثال این براش رو من میام استفاده میکنم. دقت بکنید اگه من برگردونم میتونم چمن رو ایجاد بکنم توی کار. حالا ترکیب دو رنگ رو میاد استفاده میکنه. پس براش و براش پریست همون براش ها هستن، با این تفاوت که به این صورت میتونید ببینید سایزشون و مقادیرشون رو میتونید بزرگ یا کوچیک بکنید. اگه من از رنگ فرضاً نارنجی بخوام استفاده بکنم و برگ رو حالا انتخاب کرده باشم میبینید که میتونیم حالت برگ رو هم توی کار اضافه بکنیم. ولی در کل بیشتر از این پنل براش استفاده میشه و براش هایی که خودمون به صورت جداگانه میتونیم بسازیم و توی کار استفاده بکنیم. تنظیمات بسیار جالبی داره و پیشنهاد میکنم که خودتون تست بکنید ببینید چه کارهایی انجام میده تا بهتر متوجه بشید. بهتر از این هستش که من بخوام توضیح بدم. خب تا براش پریست رفتیم و براش چنل ها که مشخص، اگه من چنل رو بزنم دوباره چنل ها میاد و کاراکتر همون کاراکترها یا متون ما هستن. اگه ما از تکست استفاده بکنیم میتونیم فونت رو مشخص بکنیم که چه چیزی باشه، سایزش رو، فاصله بین سطرها چقدر باشه به صورت اتوماتیک باشه یا مشخص بکنیم، بین هر خط هر سطر چقدر باشه، فاصله بین حروف چقدر باشه که در واقع بیشتر توی زبان لاتین انگلیسی استفاده میشه. مثلا اگر آزیموت رو می‌نویسید A Z I، فاصله بین اینها چقدر باشه، کم باشه یا زیاد باشه، رنگش و پهنای هر حروف چقدر باشه کاملا مشخص. زبان و پاراگراف رو هم که مشخصه. البته خیلی از پاراگراف استفاده نمیشه چون ما اونقدر تکست نداریم توی فتوشاپ، ولی به هر حال این ابزار دقیقاً مثل ورد عمل میکنه. به عنوان مثال ما که فارسی زبان هستیم از این حالت زیاد استفاده میکنیم. اینجا پریویوی هست از اون متن‌ها. اگه ما تا انتهای خط بریم و یک خط نیمه کاره باشه و نقطه داشته باشه و اینتر زده باشیم خط بعدی بریم، به این صورت همگی سورت شده باشن و در یک ابعاد اندازه باشن، وسطچین باشن یا چپچین که ما زیاد استفاده نمی کنیم. و یا اینکه همه سطرها
حتی اگه تا وسطش نوشته شده باشه بیاره تا انتها بچسبونه و بین حروف ها فاصله قرار میده تا بیاد به اینجا بچسبه. دست خود شماست که کدوم حالت رو انتخاب کنید. مثلا اول جمله توی پاراگراف چقدر فاصله باشه. دقت کرده باشی بعضی حروف از انتهای صفحه شروع نمیشه یا اول صفحه شروع نمیشه، یک فاصله داره و شروع به نوشتن میشه، ولی خطای بعدی از ابتدای صحنه شروع به کار میشه. که حالا خیلی راجع به ابزارهای وردش نمیخوایم توضیح بدیم، به هر حال اینا رو میتونید تست بکنید ببینید چی هستش و توی نرم افزار ورد خیلی اصولی تر و با تنظیمات پیشرفته تری اینها قرار دارن و ما هم میتونیم اینجا ازشون استفاده بکنیم. کاراکتر استایل، فرض بکنید من یا پاراگراف استایل به چه معنی هستش؟ یعنی قالب. خب سبک، ما یه سبکی رو میسازیم. به عنوان مثلا من یک متنی رو مینویسم، یک پاراگرافی رو مینویسم، حرف اول رو بزرگ میکنم، حرف دوم رو با یک رنگی دیگه میذارم، کل متن رو با یک سایزی و با یک فونت دیگه میسازم و بر خودم یک استایلی رو درست میکنم به عنوان نمونه و کافیه روی نیو کلیک بکنیم تا اون استایل ذخیره بشه. حالا دیگه نیاز نیست روی تک تک پاراگرافام برم دونه دونه حرف اول رو بزرگ بکنم، کوچیک بکنم و غیره. کافیه اون پاراگراف رو سلکت بکنم و بیام این تیک رو بزنم، این پاراگراف، این استایل روی اون اعمال میشه. توی سرعت کار ما خیلی تاثیر داره و البته میگم زیاد ما از ابزار تایپش استفاده نمی‌کنیم، به عنوان تایپ چند صفحه‌ای بخوایم استفاده بکنیم و پاراگراف‌های مختلف، ولی به هر حال این قابلیت قرار داده شده که سرعت کار بره بالا. یک پاراگراف رو به عنوان نمونه مد نظر میگیره و ذخیره میکنه و ما بقیه پاراگراف ها رو میتونیم از این استایل استفاده بکنیم و همون تنظیمات روش اعمال بشه. دقیقاً این همین تنظیمات رو ما روی حروف داریم و کلمات و جملات داریم، نه اینکه صرفا فقط پاراگراف باشه. ما میتونیم توی کاراکتر استایل یک کاراکتری رو بسازیم که هر کدوم از حروفش اون کلمه از یک فونتی با یک رنگی و با یک سایزی باشه، یکیش بولد باشه، اون یکیش ایتالیک باشه یعنی حالت کج داشته باشه و رگولار باشه، یکی دیگه اش نازکتر باشه. همه این تغییرات رو میدیم و اون رو به عنوان یک استایل ذخیره میکنیم. راحت روی کلماتی که مد نظرمون هست میتونیم بریم اون استایل رو اعمال بکنیم. کلون سورس چی هست؟ اگه خاطرتون باشه ما میتونستیم یک نمونه برداری توی کار داشته باشیم. اگر من مثلا توی این تصویر بیام آلت رو میگیرم، این نمونه رو کلیک میکنم. خب من الان هر جایی برم میتونم این نمونه رو قرار بدم. این الان تو حافظه اولین سورس من رفت. من اینجا میتونم کلیک بکنم، اینجا میتونم کلیک بکنم. حالا میتونم بیام اینجا دومین سورس رو بردارم، آلت رو بگیرم، فرضاً این گوشه از صحنه رو من یک کلیک میکنم. خب اینو من میخوام اینجا کلیک میکنم، اینجا کلیک کنم، حالا به این احتیاج دارم، میام اینجا میزنم، اینجا میزنم. خیلی سریع اینجا میتونید به این تعداد سورس داشته باشید. حالا دقت بکنید همه این سورس ها عین هم هستن، دقت بکنید همشون به یک صورت هستن. ما میتونیم بگیم که چه مقدار هر سورسی رو که ما کلیک میکنیم تغییر پیدا بکنه، همشون به صورت یک دست و ثابت نباشن که کار مصنوعی بشه. بعضی وقتا توی پست پروداکشن شما مجبور شید از یک جای نمونه برداری کنید، به عنوان مثال شاخ و برگ درختی که از صحنه خیلی دوره و خیلی جزئیات دیده نمیشه، ولی وقتی به عنوان کلون اون رو کپی میکنید و اسکتر میکنید اون پشت، اگر عین هم باشن تکراری میشه و خیلی مصنوعی میشه کار. به خاطر همین شما میتونید اونها رو کمی کج راست بکنید، بزرگ کوچیک بکنید و بعد کلیک بکنید و پیست بشه در واقع اون صحنه شما. به عنوان مثال الان من اینجا این نمونه ها رو دارم و زدم دیدیم. اگه من بیام بگم بزرگتر بشه، دقت بکنید الان داره یه پریویو به من نشون میده که چه مقدار داره اون بزرگ میشه. به مثلا اینکه اینو من ول کنم عکس سر جای اصلیش برمیگره، ولی اگه من اینجا بریم یک کلیک بکنم دقت بکن این سایزش خیلی بزرگتر از اینا شد و در واقع زوم شد روی اون بخش و این بخش آبی رنگ که این گوشه تصویر بود دیگه وجود نداره. و اینکه مثلا اون رو کج بکنیم، دقت بکنید من اینجا میام کج میکنم، توی سورس داره به من نشون میده چه اتفاقی میفته، ولی سورس عکس و عکس اورجینال من هیچ اتفاقی براش نمیفته که نگران کننده باشه. در واقع اون بخشی که کپی کردم رو نشون میده الان دچار چرخه شد، ولش میکنم، دوباره سورس عکس برمیگرده سر جای خودش و اگه من کلیک بکنم این منبع عکس، این منبعی که کپی شده به صورت حالا این زاویه با این زاویه چرخش
داره. اگه من اینو کوچیک‌تر بکنم بزنم دقت بکنید متفاوت هستش. خلاصه میشه از حالت یک دست خارج کرد و حالا کلون استپ تا حدودی استفاده میشه توی پست پروداکشن، البته خیلی کم. اونجا باز بحثش رو بیشتر باز میکنه که بهتر متوجه بشی. خب کاراکتر استایل، کلون سورس رو دیدیم. کالر که همین کالر هست. الان نگاه کنید تیک نداره پس نیستش. من اگه بزنم کالر رو هم خواهم داشت. هیستوگرام بحث خیلی مفصلی داره، ابزار بسیار حرفه‌ای هست جهت اصلاح رنگ ها، کالر کارکشن که ما توی فتوشاپ می‌خوایم روی تصاویرمون انجام بدیم، چه تو بحث معماری باشه چه بحث عکاسی باشه و هر موضوعی باشه از هیستوگرام خیلی ما استفاده می‌کنیم برای اینکه آنالیز بکنیم شدت رنگ ها رو و بتونیم رنگ ها رو اصلاح بکنیم. بحث گسترده هست توی مجموعه پست پروداکشن توی فتوشاپ، حتما این رو توضیح خواهم داد. هیستوری رو که قبلا هم توضیح دادم، گفتم که همون عملیاتی که ما انجام دادیم. الان من هیلینگ براش رو مدام استفاده کردم برای من آورده. اینفو و پراپرتیز کلا اطلاعات مربوط به کار هست. ببینید من الان موس رو اگه من یه ابزار دیگه بیارم، موس رو که توی تصویر تغییر میدم اینجا داره مختصات رو به من نشون میده و میزان رنگ RGB که تو اونجا هم به کار رفته رو داره به من نشون میده. ابزار بسیار پرکاربردی هست و توی پست پروداکشن حتما بهش میپردازیم. در مورد اینکه چجوری ازش استفاده بکنیم، نمونه‌هایی که برداشت میکنیم رو چجوری حالا ذخیره میکنیم که قبلا من اینها رو تا حدودی توضیح دادم. مثلا این نمونه و این نمونه. حالا بعدا میریم سراغ کالر کارکشن و مباحث دیگه، میتونیم اینها رو اصلاح بکنیم و به مقادیری که مد نظرمون هست برسونیم. به عنوان مثال این نمونه‌ای که من برداشتم فرض بکنید باید سفید میشد و وقتی این کد رنگ سفید نیستش من میدونم که چه مقدار باید رد رو کم میکنم، چه مقدار باید گرین رو کم میکنم و بلو رو مثلا فرضاً افزایش بدم که به اون عدد صفر برسه و دقیقاً این رنگ اصلاح میشه. خیلی گستردهش نمیکنم که گیج بشید، ولی توی بحث پست پروداکشن در معماری حتما اینها رو توضیح بیشتری میدم. لایرز و لایر کامز هم کامپوزیت لایر ها هست، ترکیب لایه ها و خود لایه ها که اینجا هستن میتونیم داشته باشیم. خیلی ازشون استفاده نمیشه، البته لایه ها فقط استفاده میشه. میجرمنت به همراه تایملاین میاد. اگه من بزنم اینجا میبینیم میجرمنت و تایملاین که بحث ویدیو هست و ادیتی که میتونیم روی اونها انجام بدیم که الان خارج از این موضوع هست و ما بهش نمیپردازیم. ما میتونیم طوری هم بگیریم بکشیم و ببندیمشون. نویگیتور در کنار هیستوگرام یک نویگیتور هم ظاهر میشه که به معنی همون زوم کردن و آن زوم هست. با مناسب من زوم میکنم و میتونم اینجا جابجا بکنم توی به صورت کلی که دارم میبینم. شخصا قبلا زیاد ازش استفاده میکنم ولی الان نه. این بستگی به خود شما داره که چجوری بخواید ازش استفاده بکنید و آیا مناسبتون هست یا نه. به هر حال ابزار خوبیه. نوت رو که میدونید نوت برداری ها هست که اگر ما اینجا نوت برداری میکردیم اینجا قبلا راجبشون توضیح دادیم، اینجا نوت ها رو برای ما نمایش میده. پاراگراف که در موردش صحبت کردیم و پاراگراف استایل هم که توضیح دادم، یعنی سبکی رو برمیداره، قالبی رو، فرمتی رو برمیداره که توی مابقی پاراگراف ها میتونم ازش استفاده بکنم. پث که مربوط به مسیرهایی بودش که توی وکتورها و ابزارهای اون اینجا توضیح دادیم. پراپرتیز هم که مثل همون اینفو هستش در خصوص اطلاعات. استایل ها هم که همین استایل ها هستن، میبینید که استایل انتخاب شد و اگر تیکشو بردارین که کلا حذفش میکنه. سواچز رو میدونید. تایملاین هم که گفتم مربوط به ویدیو هست توضیح دادم. تول پریست هم که مربوط به پریست، هر ابزاری که انتخاب میکنید اینجا پریست هاش رو به ما نشون میده. اگر من میام کارنت تول رو بزنم میتونیم اینجا هر ابزاری که انتخاب میکنیم و میتونیم دسترسی داشته باشیم به تول پریست های اون. متناسب با نوع کارمون که نیاز نیست، اصلا این بالا ما میتونیم اون رو دسترسی بهش داشته باشیم. آپشن ها که این بالایی هستن، اگر دقت بکنم من اگر آپشن رو بردارم و مجدد بذارم این آپشن ها رو ندارم و تولز هم که این ابزار هستن، اگر تولز رو بردارم دیگه نیست و مجدد باید باشه که همیشه با آپشن و تولز باشن در کنار هم. این هم تصاویری هستن که باز هستن
یعنی این تب ها با هر اسمی که هستش، مثلا وایر فریم، رندر و این آن تایتلی که به وجود آوردیم. پس این هم شد از تب هلپ و ویندو.